داره که امام عسکری به مادر امام زمان فرمود بعد از من میریزن تو خونه، زنها رو تفتیش میکنن، بانوان و خدمه رو میبرن زندان میکنن، اینا رو معاینه میکنن ببینن باردارن باردار نیستن، اموال امام زمان رو تقسیم میکنن. اینا رو که شنید مادر امام زمان در این نقل از امام عسکری خواست اگر میشه دعا کن من قبل از شما از دنیا برم. و در این نقل است که امام عسکری هم دعا کرد و امام زمان مادرش رو قبل از پدرش از دست داد. من به امام عسکری عرض میکنم که باباتون امیرالمومنین شرایطش طوری بود همچین دعایی نمیتونست بکنه. اتفاقا به پیغمبر برای خودش عرض کرد نمیشه من قبل از شما از دنیا برم. پیغمبر فرمود هدایت امت به صبر تو وابسته است. برای همین خودش فرمود اون لحظه ای که داشتن او رو میزدن و منو میبردن صبرت و فی العین قضا، خار توی چشمم بود و فی الحلق شجا، استخوان تو گلوم بود، ارا تراثی نهبا، دیدم دار و ندارم و دارن میبرن. بالا سر صدیقه طاهرم که نشسته بود و پیغمبر عرض کرد و اخلصت الزهرا، یا رسول الله زهرا رو از چنگم در آورد.